بنام خدا، سلام و شبتان بخیر. امروز چهارشنبه 12 جدی 1397 خورشیدی است که برابر می شود با 2 جنوری 2019 میلادی. به مجمع خبری ساعت 8 شب یانفورین خوش آمدید. سرخط مهمترین خبرها: شک شورای صلح در مورد همکاری کشورهای همسایه. کشورهای همسایه ما، کشورهای منطقه از افغانستان چی میخواه بالاخره؟ خواست ها با برکناری اعضای کمیسیون انتخابات. کل کمیشنران باید لریسی، مکمل کمیسیون باید لغو اعلان سی. و جان باختن چندین تن در پی لغزش زمین در اندونزیا. مشروع خبرها: عمر داوزی رئیس دبیرخانه شورای عالی صلح هفته آینده به پاکستان سفر خواهد کرد. این مقام شورای عالی صلح میگوید هنوز در تلاش‌های منطقه‌ای برای صلح افغانستان ابهام وجود دارد. آقای داوزی همچنان در مورد سفر به نشست صلح جده میگوید تا زمانی که ضمانت قوی موجود نباشد به نشست جده هیئت نخواهند فرستاد. افسون محمدی گزارش می‌دهد. آمده است برای جستجوی راه حل‌ها در روند صلح افغانستان با فلان مدنی ریزنی کند. شما را به مو الله قسم، اولین دیدگاه شما، اولین چیز شما منافع مردم باشه. من نمیخوام اولادای من قربانی شوه. من نمیخوام سبا روز اولاد من فریاد بزنه بگه که من تنها مونده. حالت سردرگمی که فعلا ما داریم فکر میکنم این ناشی از همی است که شفافیت لازم در این پروسه وجود نداشته. این بحثا منحصر شده به یک سلسله افراد یا نخبه هایی که خود را بالای مردم افغانستان تحمیل کردن. با این حال رئیس دبیرخانه شورای صلح میگوید حمایت کشورهای منطقه از روند صلح نیازی جدی است و همچنان از سفر زودهنگام به پاکستان و ایران نیز خبر میدهد. سفر اول ما با پاکستان میباشه هفته آینده انشالله. اولین سفر با پاکستان، بعد از تصمیم میگیریم که آیا با ایران بریم یا با کدام کشور دیگه. پاکستان ارزیابی کرده. آقای داوودزی از چالش‌های کلان در برابر صلح سخن گفته، میگوید باید این چالش‌ها و ابهامات از میان برداشته شود. کشورهای همسایه ما، کشورهای منطقه از افغانستان چی میخواه بالاخره؟ در افغانستان اهدافشان چی است؟ اهداف نیک دارن یا اهداف نادرست دارند؟ ولی بالاخره هر کشوری در افغانستان قسمی که دیده میشه منافع هم داره، از رار هم داره. این در حال است که تلاش‌های صلح از سوی حکومت افغانستان و جامعه جهانی در حال افزایش گفته میشد. شاه محمود قریشی وزیر خارجه پاکستان نیز در یک ماه اخیر دوبار به کابل آمد که محور گفتگوهای او با مقام‌های افغان روابط دو جانبه میان افغانستان و همچنان روند صلح بوده است. حمدالله محب مشاور شورای امنیت ملی با اسدالله خالد سرپرست وزارت دفاع در مورد آتش‌بس احتمالی بین نیروهای کشور و گروه طالبان گفتگو کردند. با اساس خبرنامه شورای امنیت ملی همچنان دو طرف تاکید کردند که نیروهای امنیتی و دفاعی کشور با هماهنگی لازم به سرکوب دشمن ادامه دهند. در این خبرنامه در مورد زمان آتش‌بس و چگونگی این روند جزئیات بیشتر دادن نشده است. ادامه یه حضور نیروهای آمریکایی در افغانستان به نفع این کشور است. شماری از آگاهان میگویند در حال حاضر شرایط طوری نیست که این نیروها به گونه شتاب زده افغانستان را ترک کنند. در همین حال برخی از شهروندان کشور نیز خواستار ادامه یه حضور نیروهای خارجی در کشور هستند. نشر گزارش ها در مورد خروج نیمی از نیروهای آمریکایی از افغانستان واکنش ها را بدنبال گرفته است. برخی از شهروندان میگویند شرایط در افغانستان طوری نیست که این نیروها به گونه ی شتاب زده کشور را ترک کنند. اگر در شرایط فعلی امریکا خارج شود تاثیرات منفی باشه، اما اونقدر نه. کوشش ما این باید باشه که خود ما با پای خود، نیروهای ما همگی باید با پای خود استاد شویم. درست است که نیروهای امریکایی و همکاری نیروهای داخلی
با هماهنگی هم میتونن پیش برن و امنیت تامین کنن. ولی زمان بهتر میتونه باشه به نظر شخصی ما که خود نیروهای امنیتی با پا بیستن. در حال حاضر بیش از 14,000 نیروی آمریکایی در افغانستان حضور دارند که نیاز این حضور را آگاهان نظامی چنین بیان میکنند. بر ما تعهد کرده، با تعهد باید پابند باشه و نیروهای مسئله جمهوری اسلامی افغانستان باید تقویت بکنه از نظر تکنیک، سلاح و مورا و اقتصادی باید نارا کمک بکنه. اما سوال این است که آیا خروج نیروهای خارجی که خواست طالبان است به نفع امنیت تمام خواهد شد؟ کسایی که در راست نظام هستند کار میکنن، اونها دقیق کار کنن، هیچ مشکل پیدا نمیشه و با طالبان باید ما صلح کنیم، اونا هم برادرای ماست، بیان بشینن، خارجی ها خارج شو از افغانستان، هیچ مشکل نمی باشه. در همین حال برخی دیگری از آگاهان میگویند خواست خروج نیروهای آمریکایی طرح طالبان نیست و این طرح از سوی کشورهای تاکید می شود که خلاف حضور آمریکا در منطقه. رؤسای پیشین کمیسیون مستقل انتخابات میگویند برگزاری انتخابات در ریاست جمهوری با رئیس و اعضای فعلی در کمیسیون ناممکن خواهد بود. آنان تاکید میبرزند که حکومت رئیس و اعضای فعلی کمیسیون را تبدیل به مجازات کند. این در حالی است که بیش از 2 ماه از زمان برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان میگذرد، اما نتیجه این روند با ابهام همراه است. کمیسیون مستقل انتخابات با انبوه چالش ها و انتقادات روزهای سخت را سپری می کند. هرچند مسئولان در کمیسیون انتخابات سخن از دستاوردها در روند انتخابات مجلس نمایندگان می زنند، اما این دستاوردها نزد 3 مقام نخست سابق کمیسیون انتخابات با پرسش همراه است. نجیب الله احمدزی رئیس پیشین کمیسیون مستقل انتخابات می گوید با هیئت رهبری موجود در کمیسیون نمی توان در انتظار برگزاری انتخابات ریاست جمهوری بود. فکر نکوم چه جامعه جهانی د دې ټولو کمشنرانو پښتون کې بودیجه ورکی او ټول کمشنران باید لری سي، مکمل کمیسون باید لغو اعلان سي او دوی باید حکومت نور د دوی نه پښتنی وکړي چې دوی ولې دغه ولسی جرګې ټاکنې په سمه توګه سره نه دي کړې. کمیسیون مستقل انتخابات با ناکام ماندن در آزمون برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و اعلام نکردن کامل نتایج ابتدایی این انتخابات حالا تاکید بر آوردن اصلاحات در کمیسیون مستقل انتخابات دارد و قرار است انتخابات ریاست جمهوری با 3 ماه تاخیر برگزار شود که این تصمیم نیز مستقل گفته نمی شود. تصمیم جمعی را کمیسیون انتخابات اعلام کرده، یعنی حکومت افغانستان با جامعه بین المللی با طرف های زی داخل موافقت کردیم که به خاطر اصلاح در کمیسیون انتخابات، انتخابات به تاخیر بیفته، چون کمیسیون انتخابات فعلا آماده نیست برای برگزاری انتخابات، فقط کمیسیون انتخابات من حیث یک سخنگوی موضوع اعلان کرده. رئیس سابق دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات نیز از ضعف مدیریت و عدم استقلالیت در این کمیسیون نگرانی کرده میگوید حکومت و کمیسیون انتخابات در آوردن اصلاحات در این نهاد ناکام بوده است. بخش اصلاحات مربوط حکومت میشه. حکومت فرصت 4 سال داشت برای اصلاحات. چرا اصلاحات نیاورد؟ حالا اگر در 3 ماه میخواهد که اصلاحات به وجود بیاره، این اصلاحات اول از خودی کمیسیون شروع میشه. اما کمیسیون انتخابات بارها این انتقادها را رد کرده، میگوید ناامنی چالش جدی در برابر برگزاری انتخابات شفاف است. اعضای این کمیسیون وعده سپردند که انتخابات ریاست جمهوری بهتر برگزار خواهد شد. کمیسیون دسترسی به اطلاعات وضع محدودیت بر دسترسی اطلاعات در وزارت داخله را بررسی می کند. این کمیسیون در 2 روز آغاز به کارش می گوید که پس از همگانی شدن این تصمیم، خبرنگاران در ولایت ها با چالش عدم دسترسی و اطلاعات از سوی نهادهای پلیس روبرو شدند. اما وزارت داخله بر قانونی بودن این تصمیمش تاکید می برزد. شاهپور فرهمند جزئیات بیشتر را ارائه می کند. کمیسیون حق دسترسی به اطلاعات در 2 روز آغاز به کارش دستور تازه وزارت داخله در پیوند به عدم شریک ساختن معلومات با رسانه ها و نیز خودداری کردن پلیس از شرکت در بحث های رسانه ای را در تضاد با قانون حق دسترسی به اطلاعات می داند و می گوید که بیدرنگ این تصمیم وزارت داخله را به بررسی می گیرند. تصمیم نهایی با
برمیگرده به کمیسیون دسترسی به اطلاعات و در این زمینه انقریب کمیسیون دسترسی به اطلاعات تصاویم مرتبط به این قضیه را در مطابقت با قانون خواهد کرد. در سوی دیگر شماری از رسانه ها میگویند که پس از همگانی شدن این دستور از سوی وزارت داخله، خبرنگارانشان در ولایت ها بر عدم دسترسی به اطلاعات از سوی نهادهای پلیس روبرو شدند. هر اداره ای که میخواد به اصطلاح اطلاعات را طبقه بندی بکنه و یا محدودیت وضع کنه، اینا باید ایرا متعیدیش از کمیسیون حق دسترسی به اطلاعات بگیرم. اما وزارت امور داخله این اقدام را قانونی می داند و می گوید که این دستور به خاطر جلوگیری از درز اسرار نظامی به بیرون و نیز بلند بردن وقار پلیس گرفته شده است. دغه امریه د اسرارو د پرساتلو د کورنیو چارو وزارت د ملکی او نظامی کارکونکو د هویت د حفظ په برخه کې د کورنیو چارو د وزیر لخوا صادره شوې ده چې د پولیسو د قانون سره په بشپړ مطابقت کې ده. په دې اساس به مرسته وکړي چې پولیس او د وزارت ټول کارکونکي او منصوبین به خپلو اصلي دندو ته ملتفت شي. این در حالی است که چند روز پیش امرالله صالح سرپرست وزارت امور داخله به تمامی منصوبین پلیس دستور داد که پس از این اطلاعات را با رسانه ها شریک نسازند و نیز از شرکت در بحث های رسانه‌ای خودداری ورزند. انفجار شب گذشته در یکی از قرارگاه‌های ارتش در ولسوالی میوند ولایت قندهار صورت گرفته است. عزیز احمد عزیز خانگوی والی قندهار با تایید رویداد میگوید که طالبان از ساحه نزدیک و قرارگاه یک تونل به سوی این قرارگاه ارتش حفر کرده بودند و در آنجا با مواد منفجره این قرارگاه را انفجار دادند. سخنگوی وزارت دفاع ملی میگوید در این رویداد 5 سرباز کشته شدند و 5 تن دیگرشان زخم برداشتند. تیر شپه د قندهار ولایت په میوند ولسوالۍ کې زمونږ په یو پوسته باندې برید شوی چې په هغې کې متاسفانه زمونږ 10 تن عسکر چې دي شهیدان او ټپیان شوي دي. پس از وقفه کوتاه بیننده رویدادهای خارجی باشید. لرزش زمین در اندونزیا، جان باختن 15 تن در این رویداد و ویران شدن بیش از 30 خانه در این رویداد. وقت شما دیتا کنید بچه هم خبر کوتاه از جهان. لغزش زمین در اندونزیا باعث کشته شدن 15 تن و زخمی شدن چندین تن دیگر شده است. گفته می شود تا حال 30 خانه از اثر لغزش زیر آواره شده و ده ها خانواده بی سرپناه شده اند. مدیر مبارزه با حوادث طبیعی اندونزیا گفته است که گروه های نجات مصروف کمک رسانی و دریافت اجساد در ساحه هستند. در چند ماه اخیر این چندمین رویداد طبیعی است که در این کشور رخ می دهد. مایک پامپیو وزیر خارجه آمریکا در دیدارش با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته است که خروج نیروهای آمریکایی از سوریه روی همکاری ایالات متحده با اسرائیل هیچ تغییری نخواهد گذاشت. نخست وزیر اسرائیل گفته است که کشورش و آمریکا چگونه همکاری‌های عملیاتی و استخباراتی را برای جلوگیری از تهاجم ایران در سوریه و تمامی شرق میانه افزایش دهد. یک مقام آمریکایی که در دیدار پامپیو با نتانیاهو حضور داشت و خبرگزاری فرانس پرس گفته است وزیر خارجه آمریکا تعهد سپرد که کشورش به امنیت اسرائیل و حق دفاع از خودش بدون هیچ گونه قید و شرط متعهد و پابند میماند. تا چند لحظه دیگر بیننده خبر اقتصادی باشید. گسترش مراکز آسان خدمت از سوی وزارت مالیه، هدف شفافیت و مبارزه با فساد و خاص حکومت از سکتور خصوصی. دوباره خوش آمدید. وزارت مالیه میگوید برای شفافیت و سهل شدن پرداخت مالیه سیستم های برقی را در سرتاسر کشور گسترش میدهد. یک مرکز آسان خدمت با استانداردهای بین المللی برای پرداخت مالیه برای مالیه دهندگان کوچک و متوسط در کابل افتتاح شد و گفته مسئولان این وزارت حکومت تلاش دارد برای مبارزه با فساد سیستم های برقی را ایجاد کند.
مراکز آسان خدمت به منظور سهولت در پرداخت مالیه برای مالیه دهندگان کوچک و متوسط ایجاد شده است. مسئولان در وزارت مالیه میگویند که در این مراکز همه سیستم های معیاری برقی فعال است تا از فساد جلوگیری کند. مراکز خدمات مالیه دهندگان کوچک و متوسط مجهز به تکنولوژی معلوماتی اصلی و سیستم سکتاس می باشند و تمام کارکنان آن جدیداً استخدام گردیده است. اگر سرمایه گذاران تا چه غواری چه اگوی مالیه ورکی اگوی سرمایه گذاری ورکی اگوی راشی دلتا ولست خدمت ورکی سنگا امکانات ورتا برابر کی سهولت ورتا ایجاد کی. مسئولان در اتاق تجارت با استقبال از ایجاد چنین مراکز از وزارت مالیه می خواهند تا نظراتشان را از کارمندان افزایش دهند. هغه مامورین چې په ګمره په مالیاتی برخه کار کوي خواهش نه کوي چې سیستم ته ډېره توجه وکړي. بعضی کیسه منیجران مشکلات پیښی خلکو ته ارزو میده چې دغه مشکلات تم خاتمه ولکسي. رئیس عواید وزارت مالیه از سکتور خصوصی میخواهد برای مبارزه بهتر با فساد همکاری کند. اوس د سکتور خصوصی نه هم منتمده ده چې په دې کې موږ سره همکار پاتې شي، د دې پروسو نه نظارت وکړي، موږ سره همکار پاتې شي پری نگدی چه دا خدماتی مراکز هم دی دوی دی کمیشنکاران و قربانی شی. با باور آگاهان با آنکه حکومت تا حدی برای مبارزه با فساد تلاش میکند، اما بسنده نیست. توجه کنید به نرخ شمار از اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار امریکایی 75 افغانی و 30 پول، یک یورو 85 افغانی و 80 پول، یک درهم امارات 20 افغانی و 45 پول. هزار تومان ایرانی 7 افغانی و 50 پول، هزار روپیه پاکستانی 537 افغانی و هزار روپیه هندی 1075 افغانی. وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل آفتابی بلندترین درجه حرارت 10 پوینت، ترین 4 هرات آفتابی بلندترین درجه حرارت 17 پوینت، ترین 5 مزار شریف نیما آفتابی بلندترین درجه حرارت 12 پوینت، ترین 2 جلال آباد آفتابی بلندترین درجه حرارت 13 پوینت، ترین 1 قندهار نیما آفتابی بلندترین درجه حرارت 15 پوینت، ترین 4 و غزنی آفتابی بلندترین درجه حرارت 4 پوینت، ترین منفی 8. ممنون از همراهیتان با خبرهای آریانا.